Assalomu alaykum binandagoni aziz, inak dar navor bo khabar va ruydodhoi oxirin roz bakhsh khabari payomi rozi televizioni sox dar studiya bo shumo Javohir Ghanijonov. Нависандаи маъруфи фаронсавӣ Виктор Гуюго гуфтааст: «Китобҳо беҷон, вале дӯстони вафодор мебошанд». Ин изҳорот, ки камтар аз 2 аср пеш гуфта шуда буд, то ҳол аҳамияти худро гум накардааст. Имрӯз дар саросари кишвар ба хотири таблиғи ин дӯсти беҷон, вале вафодор ҳафтаи китобхонӣ оғоз шуд. Идомаи мавзӯъ дар гузориши аввалинамон. هفته کتابخانی در میقیاس ولایت فرغانه با روح بلند تشکیل کرده شده در آن خرد و کلان خیلی فعال اشتراک کرده استودان زیرا کتاب معجزه بی‌بها گنجینه سخن و خزینه علم و دانش و معرفت است بله کتاب معجزه است که شبیه آفتاب ظرفشان با نورهای زرهمش به عالم دلها نور و ضیا میبخشد کتاب با صحیفه و حرف و سطرهایش در نظر چند ورق کاغذ عادی نمایت هم ولی این اوراق ترانه سخن و تراوت بیان و اندیشه هاست این اوراق صفحه نام خیرات صحیفه خاطرات و خزینه جواهرات معنی هاست. از آن روزی که عالم رنگین کتاب ما را به آغوشش گرفت، زندگی برایمان باز هم زیباتر و گواراتر جلوه‌گر گشت. کتاب برایمان رفیقی با وفا و دوستی به همتا در لحظه های دشوار زندگی، برایمان راهنما و در لحظه های تنهایی یاری قدردان و دلنواز است. از این جهت در مکتب رقم 10 ناحیه سوخ به مسئله کتاب و کتابخانه اعتبار علاهده داده می شود و کتابخانه دبستان که با سعی و کوشش اهل خرد دهه برپا گردید پر از کتاب های بدیعی با زبان های مختلف می باشد. در دایره هفته کتابخانه خوانندگان مکتب به مطالعه کتاب های بدیعی از پیشتره بیشتر کمر همت می بندند. در وقت تنفس خوانندگان اقتدارناک دبستان را از کتابخانه مکتب پیدا می کنید. دیوربه خالقف خواننده صنف 9 مکتب رقم 10 می باشد. نه فقط به ادبیات تاجیک و ازبک بلکه به آموزش ادبیات جهان نیز شوق و هوس زیاد دارد و در وقت های خالگی خود تنها به مطالعه کتاب های بدیعی مشغول می شود. من در وقت های خالگیم با کتابخانه شغل می ورزم یعنی مطالعه میکنم که از نویسنده دوست داشته من این صدرالدین عینی می باشد. صدرالدین عینی اساسگذار ادبیات معاصر تاجیک می باشد. اولین رمان صدرالدین عینی داخونده است. خودی کلمه داخونده ترجمهش پایلوچ فقیر را می فهموند. داخونده را اولین با صدرالدین عینی با زبان ازبکی باید با زبان توجیکی نوشته است. در باره صدرالدین عینی معلومات گفتن شخص نیست چون که در باره صدرالدین عینی چقدر تعریف نمایم زبان عاجزی میکنه. در باره داخونده این نویسنده سخن کنیم. نویسنده صدرالدین عینی همون دوره با های همون دوره امارت بخارا را نیز خیلی زیبا نشان داده است. یا آن که داخونده با در این نهان رفته با گلنال دل موندنش در همون دوره بایهایی که استقامت میکردن از همه بالا طبقه جدا کنی در همون دوره امورتنده بود بعدی داخونده را گرفته آمدن گلنه را به همون اقصاقال محله دادنشون یا اینکه بعدی وی به حاکم دادنشون لیک دل دختر را نپرسیده به همون بایها میدادن یعنی طبقه جدا کنی را خیلی رفشن صدرالدین عینی نشان داده است وقتی به خوانندگان اقتدارناک مکتب مذکور هم صحبت می شوید پرستوی خیالتان در عالم زیبای کتاب باز پرواز می کند زیرا کتاب برای کس یاری وفادار و دوستی مددکار و شریک به همتاست کتاب برای کس استاد است استاد مهربان و غمخوار استادی که کس را به سوی مقصد و فرداد طلبی هدایت می کند وقتی به یکی از خوانندگان صاحب استعداد دبستان گلسنم رحیم جان و هم صحبت شدیم گفت که سخنان رسول غمزتوف پیوسته در گوشم صدا می دهند برای خود را شناختن کتاب لازم برای دیگران را شناختن هم کتاب لازم خلق بی کتاب مثل آدم است که آینه ندارد و روی خود را دیدن نمی تواند واقعا کتاب آینه است که همه رنگردانی های زندگی را انعکاس می کند و شخصی که به این آینه آشناست پس و شخص جهان دیده و خردمند با فضل و با معرفت انسان دوست و انسان پرور است و معنی حیات را درک خواهد کرد من اساسا در وقت های خالیگی هم با خواندن کتاب های بدیعی مشغول می شوم در کتابخانه ما بسیار کتاب های بدیعی موجود از ادبیات جهان از ادبیات ازبک از ادبیات تاجیک کتاب ها موجود ما به کتابخانه آمده از این کتاب ها ثمرناک استفاده می بریم یکی از کتاب های خوانده من این و صدرالدین عینی مکتب کهنش می باشد پاوست صدرالدین عینی مکتب کهنش این و برای بلند برداشتن صفت تعلیم در همان زمانه چدگون بدن مکتب ها آموزگاران و طلبه های به زیر تنقید گرفته شده است صدرالدین عینی مقصد نوشتن این اثرش و برای مقایسه کردن زمان های
ما و زمانهای قدیمه می باشد. در صدیدین اینه مکتب کهنش آموزگاران اینقدر حاضر زمانه با این درجه دانششون بلند نبود و دانش آموزان دایم در زیر تهدید می بودن. شرایط اون زمانه اینقدر حاضر زمانه با این نقض نبود. در اونجا حاضر زمانه با این سینف ها، پرته ها، این خیلی کتاب های ضروری نبود. ما از این کتاب چه دیگه خلاصه برآوردن در کار. در صدیدین اینه مکتب کهنش اثرشنده ما مقایسه کردن ما در کار اول. دیمک با امروز زمانه طلبش جواب دادن ما در کار. امروز زماننده تمام شرایط ها برای ما دانش آموزان فراهم آوردگی. در حقیقت وقتی کتابی مکتب کهنه صدرالدین عینی را میخوانید و زمان امروز شکرگزاری میکنید و به قدر حیات آسایشته و فراوان میرسید، زیرا امروز برای خوانندگان مکتب همه امکانات و شرایط فراهم آورده شده است. خلاصه به سبب در سرزمین آفتابی ما به مسئله کتابخانه اعتبار علاهیده داده نشده است. حتی بند چهارم پنج تشبث راهبری دولت نیز به مسئله کتابخانه نگرانده شده است. گذرانیدن هفته کتابخانه تشبث بسیار سری وقتی بوده در جلب جوانان به کتابخانه نقش مؤثر میبازد، گفت یکی از آموزگاران دبستان ضمن صحبت با ما. من امروز در سراسری کشورمون هفته کتابخانی اعلان کرده شده است، از جمله در سوخی ما هم در میقیاسی ناحیه این تدبیر راه اندازی شده است. واقعا ادبیات کتابخانی با رشد و تکامل جهانبینی انسان با تربیه انسان تأثیری کلان می رساند. می خواهم در این باره یک حکایچه خورده که رو بیارم و می بینیم که تأثیری ادبیات با جمعیت با انسان ها تا چه اندازه است. مادر فرزند رو به پدر کلان می کند و کار به درجه می رسد که او با دزدی دست می زند و روزی از روزها با خزینه پادشاه لحم می کوبد و از امون لحم از موبین خزینه می برید و با دستی قراول و یسول های پادشاه می افتد و پادشاه فرمان می برارد که این جوان را بدار کشند و جزا دهند و با نزد دور می برند و پادشاه می پرسد که آخران التماست را بگو و می گوید که من می خواهم مادری خودم را بینم و التماسی او را بجا می آورند و مادر روکنان و موکنان با نزد فرزند می آید و در نزد فرزند استاده گیره و نوله میکند و میگوید که چی درخواست داری؟ فرزند میگوید که من میخواهم از زبان مادرم بوسه کنم و مادر زبانش رو برآورده با نزد فرزند میرود. فرزند با دندانهای تیزش زبان مادر میکند میگیرد و زنک و خون آغشته میشود در پای فرزند میگلد و این سدیده همه اهل ازدحام با او لعنت میخوانند، نفرین دعا میکنند. اکنون این هنگامی که با طلبگان یا که خواننده ها این چیز رو میگوید و در آخر برای خلاصه برآوردن به آنها به حکم آنها حواله کرده میشود و در اینجا مثلا خواننده ها فکر میکنند که با کی رحمشون میاد، با مادر رحمشون بیاد، با فرزند نفرین دعا کنند و یا با زمانه. از همینجا خودش برمیاد که تأثیر ادبیات با خواننده ها با عمان ادمیزاد تا چه اندازه است و اینجا جستجو میکند خواننده عیبی کی است و عیبی چی است. انا همین خودش یک وظیفه ادبیات در تربیه انسانی کامل نهایت به اندازه بدنشان نشان میده و از نقطه نظری مثلا تربیه مثلا انسان گیری مگر که دیگر ادبیات هونده مثلا اثرهای بدینده همین مقصد دو مرام بر اعلی نمودار می شود. همین گفتگیم که کتاب خواند آدم و البته به جنایت دست نمی زند، پدر و مادرش حرمت می کند و به رشد و ترقیات جمعیت حصه ارزنده خودش می گذارد.
در دایره هفته کتابخانی در محله دمیرصد از جانب سروری جوانان گذرانیدن آزمون‌های کتابخانی به نقشه گرفته شده است. سروری جوانان محله نیز به کتابخانه دبستان آمده با جوانان کتابخان هم صحبت می‌شود، زیرا مقصد اساسی ما کشف استعدادهای نو و رغبتناک ساختن آنها، اینچنین در نمایان کردن استعدادشان به آنها امکانیت و شرایط فراهم آوردن است، گفت سروری جوانان محله ضمن صحبت با ما. من حاضر در نوحه سو هفته کتابخانی سر شد. من حاضر در مکتب 10 جوانان ما به این هفته کتابخانه فعالانه اشتراک کردند. مقصد تشکیل کردن این هفته کتابخانه جوانان محله رو من با کتابخانه جلب کردن بلند برداشتن مدنیت کتابخانه می باشد. ما سرور جوانان در محله این چیز رو ترغیب کرده شده. واقعا کتاب سرچشمه تفکر است. مردمی ما آن را مقدس می دانند، قدر می کنند و دوست می دارند، زیرا کتاب انسان را برای راست هدایت نموده، او را از کار بد کردن، سخن بد گفتن دور می سازد، خلاصه از جنایت کردن باز می دارد، زیرا معنویت در شخص کتابخوان بلند است. در مکتب رقم 10 و محله دمیرصد در دایره هفته کتابخانه گذرانیدن تدبیر و چاره‌بینی ها دوام دارد. بعد جاری گردیدن لوازم سرور جوانان در هر محله گذاریدن تدبیر و چاره‌بین های گوناگون، خصوصا آزمون های کتابخانه و زکاوت و مسابقه های ورزش بین جوان خیلی اوج گرفت، که این در مضمون ها گذاریدن وقت خالیگی جوانان اهمیت خیلی مهم کسب می کند. موضوع را در مثال محله سریکنده مخبرمان دوام می دهد. با مقصد در مملکت رواج و رونق دادن شاهمات و به مسابقه های سپورتی جلب نمودن جوانان، بلند برداشتن مهارت سپورتی هوسکاران و شاهماتبازان جوان، مضمون‌ها گذرانیدن وقت خالی آنها، براه ماندن طرز حیات سالم در بین جوانان، مسابقه شاهمات برای جام اگنتی کار با جوانان مملکت در هر محله کشور برگزار گردیده ایستاده است، که امروز قسمت اولین این مسابقه در جامعه شهروندان محله سریکنده ناحیه سخنه شده گذشت. در مسابقه از 7 ساله تا 70 ساله شرکت ورزیدند. طبق نظامنامه مسابقه بازی شاهمات در منطقه ها در 5 مرحله برگزار می شود. به گفته رئیس بخش اگنتی کارهای جوانان ازبکستان در ناحیه سوغ ایساجان مستانف، در ناحیه امروز در هر محله مرحله اول مسابقه مرحله محله آغاز گردید. تشکیل و گذرانیدن مسابقه ها به واسطه به ذمه سرور جوانان محله ها بار کرده شده است. مسابقه در سطح محله، بخش، ناحیه، ولایتی برگزار شده، غالبان این بخش ها به دور نهایی مرحله رسپولیکوی راخت میگرند. در مسابقه ای که از روی بازی شاهمات در محله سریکنده برگزار گردید، جوانان خیلی فعال اشتراک کردند. ورزش به سلامتی انسان خیلی فایده کلان دارد. امروز در محله ما بازی شاهمات برگزار گردیده ایستاده است. من در این بازی خیلی فعال اشتراک کرده شدم و حرکت میکنم جوی یکم رو شور کنم. تشکیل و راهبری عمومی مسابقه شاهمات در کشور از جانب اگنتی کار با جوانان ازبکستان، وزارت رشد ورزش ریاست‌جمهوری ازبکستان و مکتب شاهمات عملی کرده می شود و برای رغبتناک سازی غالبان و جایهای نمایان را اشغال کرده، زیاده از 800 میلیون سوم مبلغ جدا کرده شده است. مقصد اساسی گذرانیدن تورنیر شاهمات در کشور رواج دادن این نمود ورزش در مملکت می باشد. معلوم که در حدود ریاست‌جمهوری امان تورنیر شاهمات برگزار گردیده شده است. من امروز در محله معینه در سریکنده قسمت محلوی گذرانده شده است، که در این از 7 تا 70 ساله شهروندان دهه ما اشتراک کرده شدند. در آزمون محله جای اکنون را گرفته یک مرد و یک زن در آزمون سکتور و بعد در آزمون ناحیوی اشتراک کرده و ریاست‌جمهوری رفتنش ممکن. در قسمت ریاست‌جمهوری جوانان ما که اشتراک میکنند، جای یکم رو گرفتن 5 میلیون، جای دیم رو 3 میلیون و جای سیم رو اشغال کردگی جوانان به 20 میلیون پول مکافات داده میشه. بعد انجام مرحله محله مسابقه در بین محله های سکتر ها و بعد آن قسمت ناحیوی مسابقه شاهمات شده میگذرد. غالبان قسمت ناحیوی در قسمت ولایتی اشتراک میکنند. شطرنج و یا شاهمات بازی زوقاوری روی میزی میباشد. این بازی یکی از بازی های قدیم ترین دنیا حسابیده میشود. باید تاکید کرد که نه همه کس از عهده این نوع بازی میبراید. سنجش ذهن، آزمودن فراست، دقیق و متمرکز کردن دقت از المنت های اساسی که در این بازی برنده را معین و مشخص میکنند. شطرنج تاریخ 1400 ساله دارد. پیدایش شاهمات را تاریخ شناسان به عصر 6 میلادی در هندوستان با نام چتورنگا میدانند. جهت اهمیتناکش در آن است که این نمودی ورزش در ازبکستان نیز خیلی رواج یافته است و سالهای آخر شاهمات بازان ما در مسابقه های بین المللی اشتراک کرده جایهای نمایان را اشغال کرده میآیند.
رشتان این ناحیه کهن و همیشه نوجوان امروز در آستانه ترقیات تاریخی قرار دارد. در هر سکتوری ناحیه مذکور کارهای نظررس در راه منفیت مردم و آبادی دیار کارهای نظررس عملی گردیده شده است. در حدود سکتوری یکمی ناحیه رشتان با اشتراک رهبری سکتور حاکم ناحیه رشتان نشست مطبوعاتی و پرستر تشکیل کرده شد. رشتان این زمینی کهن در آغوش خود چندین نابغگان عالم شمول را پروریده است و به وای رسانیده است که یکی از آنها برهان الدین راشدانی میباشد. محمد شاکر خواجه راشدانی نیز یکی از شعرای مهاجر راشدان بوده، در شهر و نواحی عربستان سعودی زندگی کرده و اشعار خوب و مرغوب آفریده. درباره این شاعر بزرگ راشدان در تذکره ارمغان سیباق معلومات ها داده شده است. از بس که هدف ما دیگر است، به این نقطه اکتفا کرده به شما درباره نشست مطبوعاتی و پرستوری که با اشتراک ژورنالیستان و بلاگر در حدود سکتور حاکمی ناحیه رشتان برگزار گردید حرف میزنیم. طوری که به ما رهبر خدمت اخبار حاکمیت ناحیه رشتان ابرار دهقانوف معلوم کرد، نشست مطبوعاتی در بینوی سکتور یکم برگزار گردید و در آن آید مسئله کارهای به عمل برآورده در بابت محلبه کار بردن و رشد تدبیرکاری در حدود سکتور یکم سوال و جواب به میان آمد. حاکمی ناحیه رشتان به سوالهای ژورنالیستان و بلاگرها جواب داد. قید گردید که امروز در حدود سکتور حاکم محلبه کار میبرند و هر یک مسئله و مشکلات به میان آمده تا قدر امکان در مقیاس ناحیه حلی خود را یافته ایستاده است. تعارف شماره صاحبکاران نیز میافزاید و در نتیجه نشان داده به شغل فراگیری اهالی در حدود سکتور بالا میرود. بعد انجام نشست مطبوعاتی که به طریق ملاقات کشاش شده گذشت، پرستور تشکیل کرده شد و ژورنالیستان و بلاگرها همراه رهبر ناحیه رشتان از جایهای بدیقت سزاوار ناحیه و کارخانه های استحصالی و مرکزهای هنرمندی دیدن کردند. میتوان گفت که رشتان وطن هنرمندان بوده، صنعت کلالگری در این گوشه خردی زمین بیکران خیلی رواج یافته است و از این جهت امروز به مرکز سیاحان خارجی تبدیل یافته است. عزیزان، بخش خبری پیام روز دوام دارد و حالا نوبت را از روی نقشه به صحیفه خبرهای ازبکستان می‌نهیم. شما توسط آن با خبر و رویدادهای مهمترین کشورمان شناسا خواهید شد. توجه کنید. السلام علیکم بینندگان عزیز، اکنون شما را در دوام این لحظه ها با خبرهای مهمترین کشورمان شناس میکنیم. طبق معلومات بانک مرکزی، در 3 ماه گذشته به ازبکستان قریب 1.5 میلیارد دلار آمریکایی وارد شده است. معلومات مفصل در این باره در گزارش اولین ما میباشد. بنا به معلومات بانک مرکزی، در 3 ماه اول سال جاری به ازبکستان 1.47 میلیون دلار وارد شده است. در مقایسه با همین دوره سال گذشته 3% یعنی 49 میلیون دلار افزایش یافته است. در 3 ماه اول سال 2022 بانک های تجارتی از شخصان واقعی 2.11 میلیارد دلار اسعار خارجی خریدند که نسبت به همین دوره سال گذشته 38% بیشتر است. به واسطه بانک های تجارتی به شخصان واقعی 1 میلیارد و 730 میلیون دلار شد. این نسبت به همین دوره سال 2021 69% یعنی 709 میلیون دلار زیاد است. خبری نوبتی ما وابسته با ورزش می باشد. اشتراک کلوب دینامو در مسابقه جام ازبکستان به پایان رسید. در نوبت سیوم بازی های گروه ای جام ازبکستان در آلمالک کلوب های کسبی فوتبالی قزلقوم و دینامو قوازمایی کردند. در واخوری حساب یک رنگ 0-0 قید گردید. اشتراک کلوب های دینامو و نفتچی در جام مملکت قطع گشت. وزینه بالای کلوب های نوبهار و قزلقوم برآمد. از روی قاعده نو مقدار جریمه کمربند برای این مسافران راه معین گردید. از روی قاعده نو اگر مسافران راه کمربندی بی خطری را نبندند، نسبت او بیان‌نامه ترتیب داده می شود. مقدار جریمه آن از روی حساب بازوی 1.2 یعنی به حساب حاضره 135 هزار سوم را تشکیل می کند. می گوید رحمت اللهیف. باید گفت که جریمه را خود مسافر راه پرداخت می کند، نه بلکه راننده. از 20 تا 23 اپریل سال جاری در تاشکند فوروم بین المللی تئاترهای موسیقی اپرا تاوز برگزار می‌گردد. از 20 تا 23 اپریل سال 2022 وزارت فرهنگ جمهوری ازبکستان فوروم بین المللی تئاترهای موسیقی اپرا تاوز برگزار می‌نماید. چهارابینی‌ها در تئاتر دولتی موسیقی کمدی ازبکستان، اینچنین در قصر صنعتی ترکستان برگزار می‌شود.
در دایره چاره‌بینی ها ملاقات رسمی رهبریت وزارت فرهنگ با مهمانان خارجی فروم امضای میموراندوم را آید به همکاری های دو جانبه در ساحه فرهنگ و صنعت جمهوری ازبکستان و فدراسیه روسیه برگزاری درس های مهارت، ورکشاپ، کنفرانس های مطبوعاتی در موضوع رشد صنعت تئاتری موسیقی ازبکستان و همکاری با تئاترهای موسیقی خارجی به نقشه گرفته شده است. 23 اپریل در قصر صنعت ترکستان با اشتراک سالیست های نمایان اپرت تاشکند و مهمانان از روسیه گالا کنسرت برگزار می‌گردد. بینندگان عزیز، در دوام این لحظه ها ما سعی کوشش کردیم که تنها خبرهای مهم را به شما رسانیم. خیر، سلامت باشید. همدیاران عزیز، این بود با خبر و رویدادهای آخرین روز بخش انفورماسیونی پیام روزی تلویزیون سیاه. در همین جا با بخش خبری حسنی انجام می باشیم. خیر، سلامت باشید. اما شما ما را ترک نکنید، زیرا برنامه های تلویزیونی سیاه دوام دارد.